بسیار خوش بیم باز کنیم باید تنشی بیارم بکیم واکنش ها به آزار یک جوان در بازداشت پلیس مشهد که جان سپرد. نیروی انتظامی اظهار تأسف کرده. دادستان نظامی از تشکیل پرونده خبر داد. در 60 دقیقه امشب از یک وکیل میپرسیم که قانون درباره این رفتار پلیس چه میگوید. کار به دادسرای نظامی سپرده شده. این دادسرا چه میتواند بکند؟ از یک جامعه شناس و یک تحلیلگر سیاسی میپرسیم که ریشه این خشونت ها در کجاست و چه کسی مسئول است. همچنین در برنامه امشب خاکسپاری اجساد قربانیان انفجار انتحاری در یک مرکز آموزشی در غرب کابل. چرا داعش آموزشگاه‌های این ناحیه را پی در پی هدف می‌گیرد؟ محکومیت مدیر سایت ایرانی آپارات به 10 سال زندان. دلیل انتشار ویدیویی که کاربران آپلود کرده بودند. نگاه مردم بالتیمور به بحث سیاهان و خشونت پلیس آمریکا. اعتراضات و ناآرامی‌های نژادی چه اثری بر انتخابات دارد؟ و مبارزه با تبعیض نژادی زیر سایه کارزار علیه کرونا. تهیه نقاشی دیواری دیجیتالی در لندن برای قدردانی از کارکنان نظام بهداشتی بریتانیا. شصت دقیقه زنده از بی بی سی در لندن. ویدیوی تکان دهنده از بدرفتاری پلیس با یک متهم در ایران ابعادی گسترده پیدا کرده. روز گذشته ویدیویی در اختیار بی بی سی فارسی قرار گرفت که حکایت از آزار یک مرد جوان به دست یک مامور پلیس داشت. مردی بی دفاع با دستهای بسته. در تصاویر دیگر جسد بیجان همان مرد با آثاری از کبودی در صورت و زخم‌های متعدد در بدن دیده می‌شود. قوه قضاییه می‌گوید که پرونده‌ای در دادسرای نظامی تشکیل و مأمور خاطی بازداشت شده. رسانه‌های حکومتی البته تصاویر دیگری را منتشر کردند و ادعا می‌کنند که این فرد بی تقصیر نبوده. ولی آیا می‌شود آزار و شکنجه متهمی دست بسته با وسایل خطرآفرین و حتی مرگبار را توجیه کرد؟ این خشونت از کجا می آید؟ شکایت از رفتار پلیس در ایران صحبت امروز و دیروز نیست، ولی اراده ای برای اصلاح هست؟ بیشتر در این باره حرف می زنیم. اول گزارشی از باران عباسی. آخرین ساعت زندگی مهرداد سپهری، 28 ساله. تحقیر، ضرب و جرح و آزار و اذیت به دست پلیس مشهد. دستان بستش مانع از حمله های پی در پی پلیس نمی شود. اینجا با شوکر و اینجا با اسپری فلفل، ظاهرا به دلیل اینکه فوش داده بود و خنده حاضران. حادثه ای که یک هفته پیش اتفاق افتاد. معاون فرمانداری مشهد میگوید پلیس آمده بود تا به یک درگیری خانوادگی پایان دهد، اما درباره آنچه رخ داد توضیح دقیقی نداده. پس از حضور پلیس در محل، مرد جوان که معتاد به مواد مخدر بوده، حین انتقال از محل با پلیس نیز درگیر میشود که در ادامه منجر به مرگ او میشود. در این تصاویری که از جسد او منتشر شده، آثار ضرب و جرح پیداست. خانواده‌اش میگویند بر اثر خفگی با اسپری فلفل جان باخت. میگویند او بعد از انتقال به ماشین پلیس هم مورد حمله ماموران قرار گرفته بود. در واکنش دادستان نظامی خراسان میگوید دستور پیگیری داده. پرونده‌ای در این ابعاد در دادسرای نظامی خراسان رضوی تشکیل شده و خانواده متوفی نیز شکایت خود را به این دادسرا اعلام کردند. معاون دادستان نظامی خراسان رضوی با حضور در پزشکی قانونی پس از کالبد شکافی دستور نمونه برداری از ریه و بررسی تأثیر اسپری بر مرگ متوفی را صادر کرده است. در واکنش به موج انتقادها از برخورد پلیس با مهرداد سپهری، رسانه‌های نزدیک به حکومت این تصاویر دوربین‌های مداربسته را از قبل از دستگیری او منتشر کردند. درگیری با مردم محل و به گفته راوی این تصاویر آسیب به خودروی همسایه ها. ادعاهایی که به گفته حقوقدانان حمله پلیس با شوکر و اسپری فلفل بعد از بازداشت و دستبند زدن به او را توجیه نمی کند.
دومین نمونه از آزار و اذیت به دست ماموران امنیتی در یک هفته. بعد از رسانه‌ای شدن این حادثه در آبادان، آزار فیزیکی و جنسی یک زن زخمی و بی‌دفاع به دست این مامور حراست. تصاویری که برای بسیاری یادآور این سخنان رهبر ایران است. چند ماه پیش در دفاع از حقوق مردم آمریکا. مردم رو می‌کشن با جنایت واضح و آشکار، خودشون رو نشان میدن و عذرخواهی هم نمی‌کنن. در این حال زبانشون هم درازه. اون لجن ته حوض میاد بالا، خودشو نشان میده. یک پلیسی با خونسردی تمام زانوشو بگذاره روی گردن یک سیاه‌پوستی و همطور نگه داره و فشار بده تا او جان بده. چند تا پلیس دیگه هم وایسن تماشا کنن. چنین سخنانی اما بعید است در توصیف مرگ مهرداد سپهری بیان شود، هرچند که از دید منتقدان به شرایط امروز ایران نزدیکتر است. آنهایی که در مقابل خشونت آشکار پلیس دفاعی جز دستان زنجیر شده ندارند و همشهریان و هموطنانی که خندان و نظاره گرند. باران عباسی، بی بی سی. نعمت احمدی وکیل دادگستری از تهران با ماست. آقای احمدی، رسیدگی به دادسرای نظامی موکول شده، موضوع رو جدی گرفتن یا برعکس ممکنه که اطلاع رسانی رو سخت‌تر بکنه؟ با سلام خدمت شما و بینندگان و شنوندگان، من اول تعجب کردم چرا دادسرای نظامی. اصل 172 قانون اساسی صراحت داره، میگه برای رسیدگی به جرائم مربوط به وظایف خاص نظامی یا انتظامی اعضای نیروی انتظامی در دادسرای نظامی صورت میگیره، ولی به جرائم عمومی آنان یا جرائمی که در مقام ضابط دادگستری مرتکب میشوند در محاکم عمومی رسیدگی میشود. این صراحت قانون است. خب بعد چه دلیلی ممکنه وجود داشته باشه که به دادسرای نظامی موکول شده این کار؟ نظامی خب محل بحثه. آقای احمدی، یک لحظه ما صدای شما رو از دست دادیم و همینطور تصویرتون رو، پاسختون رو تکرار بفرمایید. عرض کردم برابر اصل 172 قانون اساسی دادسرای نظامی تشکیل میشه. دادسرای اختصاصی تنها دادسرای اختصاصی در قانون اساسی است برای جرائم خاص نظامیان، اما در همین اصل به صراحه آمده است که به جرائمی که در مقام ضابط یا جرائم عمومی مامورین پلیس در دادسرای عمومی رسیدگی میشه. این الان محل شک و شبهه است چرا رفته دادسرای نظامی و باید دادسرای عمومی رسیدگی بشه. وضعیت رسیدگی هم الان باید تعیین تکلیف بشه که پزشکی قانونی چی میگه. قبل از این پزشکی قانونی صحبتی بکنه، این اظهار نظرهایی که مقامات قضایی دارن میکنن یه مقداری به باور من پیش داوری است. اگر نگاه بکنیم به قانون، در مواردی که پلیس اینطور خشونت به خرج میده چه رفتاری میشه با پلیس؟ چطور از پلیس بازخواست میشه؟ دوباره پلیس وظیفش خیلی سنگین تره. این پلیس سر ده در زمانی فرمانده آقای قالیباف داشت تشکیل شد که سرعت عمل ببخشه برای جلوگیری از گسترش یک مثلا نزاعی، یک واقعی و یا جلوگیری از اختفاء آثار جور. این هیچ کار خاصی نمیتونن بکنن، باید جلوگیری بکنن و فرد رو اگر که جرمی رو انجام داده به ایستگاه پلیس منتقل کنن. اینا کاری رو که انجام دادن خارج از حیطه کاریشون بوده و حالا چه در دادسرای نظامی باشه چه در دادسرای عمومی باشه، این موضوع بعد از گزارش پزشکی قانونی قطعا قتل عمده. به لحاظ این که این آدم سالم بوده و با پای خودش یا با زور اونا در حالی که سلامت داشته رفته بردنش توی ماشین، در حین رسیدن اونجا من اخبار که پیجویی میکردن وقتی که رفتن به بیمارستان گفتن این فرد وقتی که آمده بیمارستان فاقد آثار علائم حیاتی بوده. بله. تفاوتی نداره. البته وضعی که این پلیس اینجا به کار برده یه مقدار شناعت قصه رو و این کس باید یک دقتی در انتخاب پلیس ها بشه رو شدت
بخش ما در خراسان شمالی هم دائره امروز داشتیم و در آبادان هم داشتیم، باید دقت بیشتری بشه. آقای احمدی، اگر اولیای دم مقتول، کسی که جان داده، بخوان شکایتی بکنند چه کار باید بکنند؟ اصلا چقدر در مجموع شکایت از نیروی انتظامی به جای رسیده؟ خب به هر حال این پرونده عمدتاً میرسه به نهایت امر که رضایت برن بگیرن، چون خود نیروی انتظامی هم ورود پیدا میکنه. در مورد قتل یک جنبه عمومی داره، یک جنبه خصوصی داره. در جنبه عمومیش خود دادستان باید ورود پیدا کنه که ورود پیدا کرده. در مورد درخواستی که چه میخوان، اولیای دم باید درخواست بکنن، که اولیای دم هم دادخواست شکوایهشون دادن هم درخواستشون کردن. الان این پرونده در بستر مناسبی است برای رسیدگی منای اشکالی که از نظر اصل 172 قانون اساسی داریم در مورد مرجع صالح به رسیدگی. بقیه مواردش یک قتلیست، از منظر من قتل عمدیست، به لحاظ این که هیچ تناسبی بین عملی که پلیس با این جوان انجام داده، اومدن تصاویر رو تلویزیون متاسفانه. متاسفانه ارتباط ما با آقای احمدی کم و بیش با مشکل همراهه. ممنونم از نعمت احمدی، وکیل دادگستری در تهران، و با پوزش به دلیل اینکه این گفتگو کم و بیش با مشکل همراه بود. اما احمد بخارایی، مدیر گروه مسائل و آسیب‌های اجتماعی انجمن جامعه شناسان ایران از تهران با ما هستند، و همینطور محمد صادق جوادی حصار، روزنامه‌نگار از مشهد. سال اول رو از آقای بخارایی میپرسم. آقای بخارایی، از نظر شما این خشونت از کجا میاد؟ این هفته مهرداد سپهری بود، هفته قبل دختر آبادانی بود، هفته قبل از اون هم مسئله گرداندن متهمان در خیابان‌ها بود. من ابتدا عرض سلام دارم به شما و تشکر میکنم از اینکه من رو دعوت کردید به برنامه‌تون، و تسلیت میگم به خانواده مهرداد سپهری که بسیار تأسف بار بود شنیدن این خبر و دیدن این صحنه ها، بسیار ناراحت کننده. ببینید، این پدیده‌ای که اتفاق افتاد در ادامه پدیده های سابق که مصادیق وجود خشونت در ایران هست، یک زمان هست که به طور خاص و منفرد میخواد بررسی بشه. اینکه این واقعه چه بود، مهرداد سپهری چه بود، چند سالش بود، اهل کجا بود، معتاد بود یا نبود، درگیری، موضوع درگیریش چی بود، موضوع درگیری او با پدر همسرش و مواردی از این دست، یک موقع اینجور میخواد نگاه بشه. اما اون چیزی که به نظر میرسه که درستتر و صحیحتر هست اینه که در یک بستر بزرگتری این گونه وقایع و پدیده ها مورد تحلیل قرار بگیره. به این معنا که مهرداد سپهری و مهرداد سپهری ها برحال محصول این جامعه هستند و به نحوی قربانی هستند خودشون، چه در مقام یک معتاد یا هر شخصی که آسیب دیده از اون احساس محرومیت نسبی که بهش دست میده. اما اون چیزی که از نگاه ما در جامعه شناسی و در جامعه ما اهمیت داره اینی که ما خشونتی که داره اتفاق میفته توسط پلیس، این رو مورد توجه قرار بدیم. ببینید، در تحقیقاتی که ما داشتیم تفاوت وجود داشت بین امنیت به معنای واقعی اونچه که وجود داره و احساس امنیتی که در بین اعضای جامعه وجود داره. به این معنا که ممکنه در جامعه به طور نسبی امنیت وجود داشته باشه، اما اینکه آیا این احساس امنیت در افراد هم وجود داره یا نه، این تفاوت وجود داره. یعنی تفاوت هست، فاصله هست بین یک امر ذهنی که احساس هست و امر عینی که بیرون از فرد در جامعه وجود داره. این رو علاوه کنید، احساس امنیت هم که خب نیاز به توضیح نداره که برمیگرده به نیروی انتظامی. آقای بخارایی، اگه خلاصش بکنید، سوال من این بود که بالاخره این، اگر به بیان دیگه بگم، یک پلیس خاطی، یک مأمور خاطی اینجا مسئوله، یا اینکه برمیگرده به یک سیستم؟ همینجا میخواستم، بله، من اتفاقا میخواستم همینجا عرض بکنم که در یک جامعه که دایره خشونت وسیع هستش، طبیعتا
تقاضا برای ورود پلیس به عرصه‌های اجتماعی زیاد میشه، این پلیس وقتی که در یک ساختاری تربیت بشه که اون خشونت هم بخشی از اون ساختار هست و انگار اون ابهت و ایفای نقش پلیس در اینه که بیش از پیش جدی و خشن باشه، شما اون تقاضا و این ساختار رو وقتی در کنار هم بگذارید به این نتیجه میرسید که همون ابتدا عرض کردم که اون احساس عدم امنیتی که در افراد ایجاد میشه نشون دهنده اینه که اون نقشی که شاید میبایست پلیس ایفا بکنه که شما وقتی به پلیس نگاه میکنید و میرسید به پلیس احساس آرامش بکنید، وقتی به افراد این کمتر دست میده و احساس نگرانی میکنن، این برمیگرده به اون چیزی که من اسمشو میذارم، این که اون نقش اساسی که پلیس باید در جامعه ما ایفا بکنه شاید اون با بحران و تشکیک مواجه نقش پلیس به نظر شما مشکل ساختاریه. آقای جوادی انصار شما چی فکر کنید؟ کسی جان خودش رو از دست داده، مسئولیت پای کیه؟ کی باید پاسخگو باشه؟ به نام خدا، بنده هم خدمت شما و میهمان محترم سلام عرض میکنم و به خانواده همشهری عزیز و ارجمندمون جناب آقای سپهری تسلیت عرض میکنم. بخش‌های مختلفی از این ماجرا رو بهش پرداختند. من می‌خوام عرض بکنم که هم مجموعه مدیریتی ما در نیروی انتظامی دچار چالش و مشکل هست و هم مجموعه انسان‌هایی که در این عرصه به انجام وظیفه مشغولند. متأسفانه اینها امکان و فرصت لازم برای آموزش‌های مناسب رو نمی‌بینند. این محلی که این نزاع درش رخ داد در جاده قدیم قوچان یا بلوار توس و مشخصاً پاسگاه کاظم‌آبادی که از پاسگاه‌های پرکار در موضوع رفع نزاع و درگیری است، در اون محله متاسفانه هر روز تعداد زیادی از مردم دستبند خورده و پابند خورده راهی دادگستری مشهد میشن. دلایلش کاملا باید مشخص باشه که چرا در این منطقه این همه نزاع و درگیری است. منطقه است که از نظر فرهنگی دریافتای مناسب رو ندارد، از نظر فقر و فلاکت و توان اقتصادی، توان متوسط و پایین مردم اونجا دارن زندگی میکنن و سطح مناسبات اجتماعی و فرهنگی به گونه است که شما در محاوراتی که این متهم با مردم داشت می توانید سطح اون محاورات رو ببینید. بنابراین اون پلیس وقتی به منطقه میره و اون رو از دست و پای مردم در حقیقت در میاره و میبندش به ستون تا ماشین بیاد با اون رو ببرن، آمادگی این رو ندارد که اون متهم جلوی جمعیت هی به اون فحش بده. متاسفانه این آمادگی رو در خودش ایجاد نکرده که متهم او فحاشی بکنه و او سکوت کنه، ولی کنار وایسته و او هر چقدر بیشتر او فحاشی میکنه او بیشتر عکس العمل نشون میده و بعدم حتما نتونسته خودش رو کنترل کنه یا نتوانستن خودش رو کنترل کنن و رفتاری کردن که احتمالاً پلیس معمولا با آدمی که هیچ مشکلی نداشته باشه که برخورد نمیکنه. متهم هست، کسی هست که ممکنه حالا به دلایلی ازش شکایت شده باشه، چه رفتاریه؟ آیا واقعا هیچ توجیه هست پشت این؟ اینو میشه هیچ جوری توجیه کرد؟ اصلا و ابدا من توجیه نمی کنم، به هیچ وجه قبول ندارم توجیه رو. عرض می کنم اون پلیس باید اینقدر به خودش مسلط می بود که حتی اگر او فحاشی کرد که هیچ، اگر حتی او ضربه هم زد اون نباید برگرده و او رو بزنه، چون در مقام متهمه، دستاش بسته است، اسیره. وقتی یک کسی رو شما اهین درگیری هم حتا گرفتید و اون رو دستبند بهش دادید و اسیرش کردید، در حقیقت دیگه از اون لحظه در امان شماست، در پناه شماست، در پناه قانونه و قانون میگوید که به اسیر و متهم حتی یک سیلی نمیتوانید بزنید، باید برید دادگاه جرمش اثبات بشه و متناسب با جرم جریمه بشه یا زندان بره یا بازداشت بشه، هر اتفاق دیگه که باید بیفته. به هیچ وجه نباید این اتفاق میافتاد. این کاملا مردوده، کاملا رده و هیچ انسانی نمیتواند تایید کنه که اون پلیس ولو اینکه عصبانی شده از فحاشی‌های او به او حمله بکنه و او رو بزنه. خیلی خوب. اصلا قابل دفاع نیست. آقای بخاری، آقای جوادی انصار هم اشاره کردن که مشکلاتی در مدیریت هست، ولی
سطح تا کجا بالا میره؟ ما میدونیم که در ایران قدرت در دست نهادهای مشخصی است که خیلی وقتا اونها اجازه نمیدن مثلا از نیروی انتظامی، از بعضی از نهادهای دیگه بازخواست صورت بگیره. شفافیت مثلا در خیلی از زمین‌ها وجود نداره. من میخوام خدمت آقای جوادی حصار عرض بکنم، این که میفرمایند آموزش های لازم داده بشه و پلیس خود نگهدار بشود و اینکه ملاحظه بشود که متهم در پناه قانون است. اینها نقاط ایدئالی است که وجود داره، اما در ساختار جامعه ما که خشونت جنبه ساختاری پیدا کرده و در ابتدای حرایز هم عرض کردم که این خشونت حتی در ساختار پلیس ما هم متاسفانه وجود داره، این مواردی که نقطه مطلوب هست، ایدئال هست، زیباست، پسندیده هست، این در یک ساختاری که با یک پیچیدگی خاصی مواجه هست، این ممکن نباشه. امر مطلوب با امر ممکن خیلی فاصله داره. میخوام این عرض بکنم که اگر در یک ساختار شما با یک تسلط مواجه هستید، با یک امر و نهی از بالا به پایین، یک ساختاری که دچار مشکلات اساسی هست، این که حالا آموزش‌های لازم داده شود، این که پلیس متوجه بشود باید خود نگهدار باشد، اینها چقدر امکان تحقق و وقوع داره؟ آیا واقعا پلیس ما این آموزش رو ندیده؟ قطعا دیده. در این دنیای ارتباطات پلیس ما، افرادی که در لباس پلیس هستند در رده‌های مختلف، خیلی پیام‌ها رو شنیدن، مستقیم غیر مستقیم مطالعه کردن، می‌دانند. اما دانستن چرا تبدیل به عمل نمی‌شود، این بحث ساختاره که ما باید بهش توجه بکنیم. صحیح. اجازه بدید که همین ساختار یک جور دیگه از آقای جوادی حصار بپرسم، باز برمیگردیم به نکته‌ای که شما اشاره کردید، میتونید نکته‌تون رو تموم بکنید. آقای جوادی حصار، شکایت‌ها از نیروی انتظامی در 40 سال اخیر کم نبوده. از کمیته شروع شد، داستان آفتاب گردانی داشتیم در که همزمان بود با آقای احمدی نژاد، اینم حوادث این هفته اخیر که خب هممون شاهدش هستیم. هیچ برخورد قاطعی صورت گرفته؟ هیچ عزمی در این سالها، عزم جدی از اصلاح دیده شده؟ ببینید، اگر همونطور که دوست عزیزمون جناب آقای بخارایی گفتن، بین امر مطلوب و امر واقع فاصله هست. فاصله هم بعضی وقتها خیلی طاقت فرساست. وقتی شما امکانات پلیس رو نگاه میکنید، از منظر یک افسر فرمانده پلیس شما نگاه کنید، وقتی میخواد متهم رو به دادگستری بفرسته، ماشین نداره و از ماشین شاکی استفاده میکنه و از او خواهش میکنه که شما لطف کنید متهم رو با خودتون ببرید با همراه یک پلیس یا یک محافظ، یا گشت پلیس امکان لازم برای گشتزنی رو نداره، یعنی در یک پاسگاهی که باید 15 تا ماشین یا 20 تا ماشین داشته باشن یا 50 تا ماشین داشته باشن، 5 تا ماشین دارن، 3 تاشون هم معمولا درست در اختیار نیست، یک منطقه وسیع رو میخوان با 3 تا ماشین بچرخن، متهم بیارن، متهم ببرن، رسیدگی بکنن، امکان لازم رو ندارن. بعد از اون افسر پلیس که روزی 50 تا 100 تا تلفن بهش میشه و همه این قوانین رو هم میدونه، که میدونه که باید خوددار باشه، باید خویشتنداری کنه، باید مراعات بکنه، همه اینا رو میدونه، ولی وقتی تحت فشار افکار عمومی از این طرف که چرا زنگ میزنن شما جواب نمیدید، تصادف شده به 110 زنگ میزنن چرا دیر اومدی، دعوا شده چرا نمیرسی، اینا رو در نظر بگیرید، با امکانات پلیس اون هم میتواند یک انسان باشد، اون هم یک انسانی است که ممکنه مشکلاتی داشته باشد، هرچند خویشتنداری وظیفه اوست، ولی ممکنه در مرعا و منظر اگر یکی او رو مورد استهزا قرار بده، یک کسی به او فحاشی های ناموسی بکنه، ممکنه خویشتنداری خودش رو از دست بده که نباید این کار رو بکنه. بسه. اصلا من تایید نمی کنم، ولی این رو به عنوان یک انسان شما به قضیه نگاه بکنید که ممکن است تحت تاثیر قرار بگیره. البته این هم عرض بکنم که این مجرم یا این متهم اصلا و ابدا نباید در محل خودش و در ملأ عام دستبند می‌زدن، به ستون می‌بستن و تشکیر می‌کردن، یعنی در حقیقت جرم و جنایت او جرمی نبوده است که در ملأ عام مورد خفت و خاری قرار می‌گیرد. آقای بخارایی، بیشتر به نظر میاد که آقای جوادی حصار یک مأمور خاطی رو مسئول می‌دونن، یک حادثه در نظر می‌گیرن. شما داشتید می‌گفتید که مسئله بسیار ریشه‌دارتر از این حرف است.
ببینید، هم من هم آقای جوادی حصار در ایران زندگی میکنیم و از نزدیک داریم وقایع رو میبینیم، تحقیق میکنیم، لمس میکنیم. اینکه ایشون اشاره میفرمایند که تجهیزات و امکانات کم است، به بیان دیگه اگه من بخوام به زبان جامعه شناختی ترجمه بکنم، این است که تقاضا برای حضور پلیس در صحنه ها اونقدر زیاده است که حالا تجهیزات و امکانات به نظر کم جلوه میکنه. حالا سوال اینجاست که چرا در یک جامعه باید اینقدر تقاضا برای حضور پلیس زیاد باشد؟ کیا متقاضی هستند؟ کسانی که به نحو خاص از قدرت ویژه‌ای برخوردارند یا به نحو عام مردم هستند؟ پس ما حالا سطح بحثمون میره به سطح جامعه‌ای که خشونت درش گسترده هست. حالا این موضوع پلیس میشه یک بخشی و یک جزئی از اون خشونت. اگه در یک بستر وسیع ما بحث بکنیم، میتونیم مورد به مورد از جمله واقعی که برای این شخص متاسفانه اتفاق افتاده، میتونیم تحلیل عمیق و واقع بینانه و چند لایه داشته باشیم. اما اگر موردی و مصداقی باشه، ممکنه به همین نحو نگاه بکنیم که حالا پلیس ناراحت میشود، عصبی میشود، تجهیزات کم است، ماشین کم است. ببینید سطح خرد درسته، سطح خرد تحلیل ما به مصداق توجه میکنیم، اما سطح میانه و سطح کلان بحث وجود خشونت در جامعه است. و میخوام در نهایت اشاره کنم به چرخه خشونت. این خیلی مهمه. اگر در یک جامعه پلیسی که باید با مشاهده اون اعضای جامعه احساس آرامش بکنن، احساس ترس بکنن، این خشونت از پلیس به جامعه منتقل میشه. وقتی جامعه خشونت بارتر بشه، برای اینکه آتش خشم فرو نشانده بشه، دوباره از پلیس درخواست میشن و این چرخه هست که هی تشدید و تشدید میشه. حالا به اونجا میرسه که آقای جوادی حصار احساس میکنن که اگر تجهیزات امکانات مثلا افزایش پیدا بکنه، ممکنه این واقع اتفاق نیفته. وقتمون خیلی کمه، وقتمون خیلی کمه آقای بخارایی، 30 ثانیه بیشتر وقت نداریم. آقای جوادی حصار، تسلط با اعمال قدرت و ایجاد ترس، این نکته ایه که آقای بخارایی بهش اشاره میکنن و میگن که مسئله اصلی در اینجاست. اصلا به نظر من این در این موضوع خاطر من فرمایش آقای چیزو قبول دارم. آقای بخارایی رو ما در ساختار به صورت فرهنگی هم از جانب مردم هم از مجامع فرهنگی نتوانستیم نظم مسلط امنیت آفرین فرهنگی ایجاد بکنیم. هر کسی دلهوره‌ای در یک موردی داره، یا اقتصادی یا سیاسی یا فرهنگی، و پلیس هم فعلا با تعاریفی که براش درست کردن گویا که 110 تا مورد اجتماعی باید مراجعه بکنه و همه رو پاسخ بده. یعنی پرمشغله ترین بخش کشور فعلا در یک حوزه های میتواند پلیس باشه و کم ظرفیت ترین امکانات رو هم در اختیارش گذاشتن. اما بحث من این نیست. بحث من کاملا من قبول دارم که خشونت محکوم است، این رفتار مذموم و ناپسنده و باید طبق قوانین با این موضوع برخورد بشه و خاطی باید هر کی هست و در هر رده ای است، باید چه خودش چه مسئولان مافوقش چه مباشرین این امر باید به قانون سپرده بشن و برابر قانون باشون برخورد بشه. اما نمیتوانیم موضوع رو غیر انسانی، یعنی از مقوله دو تا انسانی که دارن، اون پلیسی که داره برخورد میکنه چوب نیست، اون هم انسانه. در ملایان وقتی مورد استهزاء و فحاشی و اهانت قرار میگیره، ممکنه زمام اختیار رو از دست بده، نباید از دست بده. این قانونا بهش میگن تو باید مسلط به خودت باشی، ولی گاهی اتفاق میفته که این خطا رخ میدهد و اون خطا رو باید اون خاطی جبران بکنه. باید قصاص بشه، اگر محاکمه است محاکمه، و اگر جلب رضایت شاکیان است باید حتما این اتفاق بیفته. سپاسگزارم از محمد صادق جوادی حصار، روزنامه‌نگار در مشهد، و احمد بخارایی، مدیر گروه مسائل و آسیب‌های اجتماعی انجمن جامعه شناسی ایران از تهران. کمیسیون مستقل حقوق بشر افغانستان حمله به یک مرکز آموزشی در کابل را جنایت جنگی خوانده. حمله ای که طبق آخرین آمار دست کم 24 کشته و 57 زخمی به جای گذاشت. وزارت صحت افغانستان اعلام کرده که در حمله دیروز بیشتر کشته ها و زخمی ها دانش آموز بودند. این وزارتخانه میگوید که چهره بعضی از کشته شدگان قابل شناسایی نبوده. گروه داعش مسئولیت حمله را به عهده گرفته. علی حسینی از کابل گزارش میدهد. آموزشگاه کوثر دانش کابل، کلاس برخی تمام شده و از شمار دیگر آغاز نشده، و این لحظه ای که زندگی بسیاری را دگرگون ساخت. جان 24 نفر را گرفت و 57 نفر را زخمی ساخت.
محمد لطیف چندین ثانیه قبل از کنار فرد انتحاری گذشته بود. دوستش اما به طرف آموزشگاه رفته بود. هم مسیر با انتحار کننده. او زخمی شده. امروز صحبت کردم یک دو ثانیه ای. باز گفت مورم کورس نوخت شده از اوس رفت. باز ما اوس رفتم. دقیقاً در پاله غرفه رسیده بودم که انتحاری صورت گرفت. باز اندوالیم که قد خودیم بود. زخمی است فلان شدید در شفاخانه الجناح. از آنجایی که اینا فارغ 12 بودن انتروال سنیشون از 18 تا به 22 بودن قرار آماری که ما در دست ما قرار گرفته و به لحاظ این که مثلا مسوی علمیشون طوری بودن که کل عزیزایی که دیگه شهید شدن یا مجروح شدن کلا در کورس کوثر دانش که میخوانده آمادگی میخوانده آمادگی کنکور برای سال بعدی. مراسم تشییع جنازه قربانیان حمله مرگبار دیروز در غرب کابل، جایی که شمار دیگر از قربانیان حملات داعش در آنجا دفن شدند. ای با تنگ با مرگ رستیم، از این روزگار که مطر مرگ بهتر است. تا که جوان ما رخم زیر خاک با خود ما مرگ بخی بهتر است. مرگ خدا خواهید. آدم که راحت باشه، یک چیزی بیاده بخوره، یک چیزی ببوشه، یک روز دمی راست بدنه که راضی باشن. نه، ما والا به این با شبیه خدا ما خود نجاش خواهیم که با چست میخوانیم پولی ما زرخ بره. نمیشه، نه بدل نمیشه. در اینجا صدها عالم دینی برای میانجی بین دولت و طالبان جمع شدند. میگویند جنگ در افغانستان حرام است و برای صلح و آتش بس هیچ بهانه‌ای نزد دولت و طالبان باقی نمانده. بیاین دوسیه نزاعتان را بر میزی که قرآن حکومت کنه فیصله کنه و سنت نبوی صلی الله علیه و سلم فیصله کنه بگذارین. جمهوری اسلامی افغانستان و تحریک طالبان، ان کنتم تؤمنون بالله والیوم الاخر، اگر شما به الله و روز آخرت ایمان دارین، ذالک خیرون، حکمیت کتاب الله و سنت رسول الله خیر است لا غیر. از دوحه قطر میزبان مذاکرات صلح افغانستان هم بیش از یک ماه است خبر خوشی به گوش افغان ها نرسیده و اختلافات بین هیئت دولت افغانستان و گروه طالبان بر سر تعیین کارشیوه مذاکرات حل نشده. چندی پیش با آغاز این مذاکرات دل افغان ها به امید نیمبند آمدن صلح خوش شده بود. حالا با شدت جنگ اما از همان امیدواری هم چندان خبری نیست. علی حسینی، بی بی سی، کابل. شجاع حسین محسنی، کارشناس مسائل سیاسی افغانستان از کابل با ما هستند. آقای محسنی، مراکز آموزشی یک نقطه مشخص از شهر چند بار هدف حمله قرار گرفته. دلیلش چه هست از نظر شما؟ سلام دارم خدمت شما بینندگان تلویزیون بی بی سی فارسی. ببینید اینجا یک بحث هدف گروهی است، یک قومیت و یک مذهب خاص هدف قرار میگیره. چند تا دلیل میتونه داشته باشه. اولی که طالبا در مصاحبه هایشان که آدم رجوع کنه در سایتشان بارها استجواب شدن که چرا شما در مناطقی که شیعیان حضور دارن نمی جنگین. طرفدارانشان این سوال را کرده به این دلیل که یک ذهنیت افراطی وجود داره و او ذهنیت افراطی سالهاست در مدارس شمال غرب پاکستان پرورش داده شده و به نوعی تصور میشه که طالبا در جنگ تبعیض روا داشتن در 15-20 سال اخیر و حالا رو بیاورن به جنگ مذهبی. البته این تعریف و این تعبیری که ما بخوایم طالبا را مستقیما متهم کنیم همون تعبیر است که دولت داره و دولت میگه که طالبان عاملی موضوع بوده، فرض رو بر روایت دولت میگیریم. از این منظر مسئله دوم که مهم است در حمله طالبان به مراکز، اگر فرض رو بر حمله طالبان بگیریم، است که تأثیر خبری در این مناطق بالاست، هم از این جهت که یک مخالفت تاریخی بین این گروه و مردم و این مردم بوده و هم از این جهت که مردم در فضای مجازی بسیار فعال هستند و هم به عنوان یک بخش بیدفاع جامعه که در نقشی در جنگ نداشتند تأثیرش روی سازمان‌های حقوق بشری، روی بنگاه‌های خبری جهان بیشتر است. و عامل بعدی هم میتونه این باشه که با حمله بر مراکز آموزشی در همچون یک منطقه
موضوع میره به طرف بحرانی تر شدن، به طرف از این که با آخرین وضعیت خشونت برسه. و وضعیت خشونتی است که جنگ های فرقه‌ای یا جنگ های قومی در افغانستان دوباره زنگ هشدارش نواخته شود و دولت مخصوصا دچار ترس و وحشت شود از یک آینده‌ای که ممکن است با جنگ فرقه‌ای و یا با جنگ قومی روبرو باشد. البته این تحلیل بر اساس فرض دولت هست که عملیات را طالبان انجام دادن. اشاره کردید که فرض دولت اینه، ولی طالبان مسئولیتش رو بر عهده نگرفتند و گروه داعش مسئولیت رو بر عهده گرفتند در چندین مورد، از جمله آنچه که دیروز اتفاق افتاد. در هر صورت مسئولیت دولت هم کم نیست، بارها نیروهای امنیتی در همین نقطه از یک سوراخ گزیده میشن. آیا اراده کافی برای کنترل اوضاع وجود نداره، یا این است که در ادامه سلسله ناکامی های امنیتی تلقی میشه؟ در درون ساختار افغانستان متاسفانه با توجه به شرایط صلح و با توجه به ضرب العجلی که آقای ترامپ اعلام کرد، وضعیت به طرفی میره که یک نوع ناامیدی نسبت به آینده و یک نوع رخوت و سستی در نظام امنیتی افغانستان رونما شده. قضیه به این طرف پیش میره که امریکا یک حضور بی‌نتیجه داشته و یک خروج بدنتیجه از افغانستان خواهد داشت. تصوری است که هم دولت و هم طالبان از مذاکرات صلح به مذاکرات صلح دلبستگی ندارن. دولت از فردای مذاکرات هراس داره و طالبان هم به دنبال بحرانی تر کردن راه حل ها هستن. به این دلیل که میگن وقتی که امریکا بیرون میشه نیازی به تقسیم قدرت با یک دولت ضعیف نداریم ما. این از منظر دولتش و از منظر تحلیل دولتی موضوع. اما از منظر از این که چرا دولت ناکام میمانه در مهار جنگ و ای که جنگ به شهرها کشانده میشه و حملات انتحاری به شهرها نفوذش بیشتر میشه، یک عامل اصلی چیست که دولت از یک ساختار منسجم برخوردار نیست و نهادهای امنیتی نسبت به گذشته پایه های مردمیش هم ضعیفتر شده. دولت افغانستان نتوانسته امنیت را اجتماعی بسازه و مردمی بسازه و آنچه که در این اواخر تحت عنوان میثاق امنیتی روی کار آمده در حقیقت جواب به همین ناتوانی دولت بوده که بسیار دیر آغاز شده و بیشتر به عنوان یک شوی رسانه‌ای در فضای اجتماعی افغانستان بهش نگریسته میشه. ممنونم از شجاع حسین محسنی، کارشناس مسائل سیاسی افغانستان در کابل. با اینکه هفته قبل نمایندگان مجلس ایران اعلام کردند به مدت 2 سال صید ترال در آبهای جنوبی ممنوع شده، تایید نشدن جزئیات این ممنوعیت توسط سازمان شیلات بر ابهام‌ها دامن زده. صید ترال یا صید عمیق در خلیج فارس و دریای عمان چندی است که صیادان سنتی و افکار عمومی را نگران کرده و نمایندگان مجلس را واداشته تا دست به کار شوند. سیاوش اردلان گزارش می‌دهد. روزی که چنین اتفاقی در دریاها نیفتد روز خوبی است. پس خبر 2 سال ممنوعیت صید ترال هم قاعدتا باید خبر خوبی باشد، اما نه لزوماً. خبر را هفته پیش چند نفر از نمایندگان فراکسیون محیط زیست مجلس اعلام کردند. برای اولین بار اتفاقی افتاده که دستگاهی که خودش در واقع مجوز رو صادر میکنه خودش پای در واقع این مصوبه توقف امضا کرده و باید متعهد به امضاش باشه. اشاره این نماینده به سازمان شیلات است که میگوید حاضر شده تفاهم نامه‌ای با مجلس امضا کند، اما مشکل اینجاست هنوز متن این تفاهم نامه منتشر نشده. آنچه منتشر شده این اطلاعیه نه چندان سازگار سازمان شیلات است. به منظور بررسی علمی دغدغه‌های پرتکرار گروه‌های مختلف مردم در زمینه آسیب‌های زیست محیطی صید فانوس ماهیان، مطالعات در راستای بهره برداری مسئولانه ذخایر فانوس ماهیان اجرایی می‌گردد و به موازات انجام مطالعات فوق فعالیت تجاری ناوگان فانوس ماهیان متوقف خواهد شد. اطلاعیه شیلات 2 سال ممنوعیت را تایید نکرده و میگوید توقف صید ترال هم فقط در مورد فانوس ماهی است، نه میگو، که هر دو اینها هدف صید ترال هستند. حالا ابهامات در مورد اینکه آیا واقعا آنچه نمایندگان مجلس گفتند دقیق و صحیح بوده باعث نگرانی جامعه زیست محیطی و صیادان محلی شده و دیروز هم صدای یک نماینده دیگر مجلس را درآورد.
عده‌ای تلاش می‌کنند تا هر طور شده این ممنوعیت را مقطعی یا محدود جلوه دهند. یعنی حاضرن صیادان ایرانی و محیط زیست ضربه بخورند، اما یک کار خوب به نام مجلس ثبت نشود. در بحث ترال ها وجود این حرف ها نشان می‌دهد خبر خوش هفته پیش نمایندگان مجلس آب خوشی نیست که با خیالی آسوده از گلوی صیادان و زیست محیطی ها پایین برود. چرا که سازمان شیلات برای گسترش صید ترال برنامه ها دارد. در حال حاضر نزدیک به سالی 20,000 تن فانوس ماهی از صید ترال شکار می شود که در تأمین خوراک ماهی های پرورشی و مرغ و گاو و گوسفند کاربرد دارد. برنامه سازمان شیلات این است که میزان صید فانوس ماهی را به سالی 2,000,000 تن برساند. و اگه از من هم پارسال که مسئولانش به مجلس رفتند به نمایندگان دلنگران گفتند هر وقت به 200,000 تن صید رسیدیم شما نگران شوید. این حرف خطاب به نمایندگان مجلس دهم در روزهای آخر کارش بود. حالا مجلس 11 تازه نفستر ظاهر شده. هفته پیش نمایندگان فراکسیون محیط زیست این مجلس به همراه محمد باقر قالیباف رئیس مجلس به دیدار صیادان جنوب کشور رفتند و مژده خود به آنها را با آب و تاب گزارش دادند. حتی اگر خبر 2 ممنوعیت صید ترال درست باشد باز هم تماما خبر خوبی نیست. به تعبیر یکی از فعالان زیست محیطی انگار بگویند آدم کشی برای 2 متوقف می شود. صید ترال چه در آبهای ایران و چه در آبهای جهان یکی از مخربترین روش‌های صید است. صید ترال یا صید عمیق فقط آبزی مورد نظر که در ایران فانوس ماهی و میگوس را صید نمی‌کند، بلکه صدها گونه دیگر نیز طعمه صید ضمنی شده و به دریا بازگردانده می‌شوند. من یک جا رفتم اصلا دلم سوخت، اصلا تور ترال بالا کشید شناور، هزاران هزار ستاره دریایی اومد بالا. متاسفم من برای محیط زیست، متاسفم من برای شیلات. برای این کشتی بریتانیایی صید ترال این یک روز عادی نیست. امروز فعالان محیط زیست جانشان را بر کف دست گذاشتند تا جلوی صید این کشتی غولپیکر را بگیرند. 16 سال ما داریم شکایت میکنیم. کارزاری که اعتراض فیزیکی آن در ایران از گلایه های صیادان محلی فراتر نرفته. اصلا مایوس شدیم از این دریا دیگه، از دست شما. و در یکی دو مورد صیادان محلی با استیصال خود را به کشتی صید ترال رساندند ولی نتوانستن کاری از پیش ببرند. مشکل صیادان سنتی فقط سازمان شیلات نیست که با ده ها فروند شناور صید عمیق میکند. مشکل صیادان غیر قانونی هم هستند که صید ترال میکنند. خلیج فارس و دریای عمان گویی یک سفره بی انتهای بهره برداری شده، اما این سفره بی انتها نیست و زنگ خطر وارونگی منابع طبیعی و آبزی ایران از هم اکنون به صدا در آمده. سیاوش اردلان، بی بی سی. در ایران دادگاه انقلاب مدیرعامل سایت آپارات و دستاندرکاران ساخت یک ویدیو را که در این سایت منتشر شده بود به دست کم 10 زندان محکوم کرده. این ویدیو را مهر پارسال کانال ژلوفن تیوی منتشر کرد و در آن گزارشگر از بچه ها میپرسد که آیا میدانند چطور به دنیا آمدند؟ روابط عمومی آپارات گفته که محمد جواد شکوری مقدم از دادگاه تقاضای تجدید نظر کرده. بهرنگ تاجدین در گزارشش میگوید شرکت های اینترنتی ایران نگرانند که این حکم کسب و کارشان را به خطر بیندازد. امروز اومدیم ببینیم بچه ها میدونن چجوری به دنیا آمدن؟ این ویدیویی است که سایت آپارات را حسابی به دردسر انداخته. تو میدونی چجوری به دنیا اومدی؟ ویدیویی که مهر پارسال کمتر از 1 بعد از انتشار حذف شد، ولی حالا دادگاه دستندرکاران ساختش و نیز مدیرعامل آپارات را بابت اشاعه فحشا مجرم شناخته و به زندان محکوم کرده. بازم میدونه. آپارات گفته درخواست تجدید نظر میدهد. رأی شعبه 28 دادگاه انقلاب به ریاست محمد مقیسه بدوی بوده. تجدید نظرخواهی از این دادنامه صورت پذیرفته و در لایحه اعتراضیه به ماده 23 قانون جرایم رایانه‌ای و مصوبات حمایتی شورای عالی فضای مجازی از پلتفرم‌ها استناد شده. آیا واقعاً جامعه ما میخواست که این ویدیو نباشه؟ یعنی همه شوک شدن از اینکه این ویدیو رو دیدن، یا اینکه نه، یه گروه خاصی این ویدیو رو چون تهیه کنندش خود آپارات بود این ویدیو رو پررنگش کردن که از آپارات در جای دیگر باشگاهی کنن. شما روی پلتفرمی که سربریدن یک کودک 5 سال روش وجود داره یهو نمیای به یه ویدئوی ایراد بگیری که این ویدئوی خانمی از بچه‌ها میپرسه شما چطوری متولد شدی. حکم محمد جواد شکوری مقدم
مدیران بعضی شرکت‌های اینترنتی را نگران کرده. میلاد منشیپور مدیرعامل تپسی نوشته چنین حکمی نشان دهنده ضعف دستگاه‌های قضایی و قانونگذار کشور در شناخت کارکرد و حدود مسئولیت پلتفرم هاست. امیدوارم حکم تغییر پیدا کنه، اما چنین جریان غیر منطقی خطرناکه. پویا پیرحسین لو مدیر ابر آروان هم گفته ما که فقط میتونیم هشتگ بزنیم. دولت هم که هیچ کاری از دستش بر نمیاد. عدلیه هم که وضعش مشخصه. شورای عالی فضای مجازی که زورش میرسه چی؟ اهداف بومیسازی 1404 منتشر میکنه، بعد در برابر حکم 10 سال حبس مدیرعامل آپارات فقط تماشا میکنه. آپارات یه سایت ناماشنا برای اونهایی که میخوان اطلاعاتشون رو. آپارات یکی از 10 نمونه ایرانی سایت ها و شبکه های اجتماعی بین المللی است که در سالهای اخیر توانستند کسب و کاری برای خودشان دست و پا کنند. استفاده از تلفن همراهتون از دیدن رشد این شرکت ها نه تنها به دلیل بی‌رغبتی شرکت های خارجی به فعالیت در ایران، بلکه مدیون فیلتر بودن این رقبا است. اون چیزایی رو که ما به اسم استارتاپ های موفق تو ایران داریم می‌بینیم، مخصوصا آپارات، اینا توی بدنه رانت و یه بدنه انحصار شکل می‌گیرن و پشت قصه اینجوریه که اینا انتخاب میشن. و همینجور که شما علت موفقیتش رو هم می‌بینید، می‌بینید که تو همون تاریخ اینها هدفشون فیلتر کردن یوتیوب بود و بعد یوتیوب دقیقا تو همون تاریخ ها فیلتر میشه. شبکه های اجتماعی از اینستاگرام و فیسبوک گرفته تا توییتر و یوتیوب سال هاست که میگویند نمیتوانند و نباید مسئولیت حقوقی محتوایی را که کاربرانشان در آنها منتشر میکنند بپذیرند، چرا که ناشر نیستند بلکه سکویی برای انتشارند. آنها میگویند اگر بخواهند همه چیز را پیش از انتشار بررسی کنند ورشکست میشوند. محکومیت مدیرعامل آپارات میتواند شبکه‌های اجتماعی ایران را هم با چنین چالشی مواجه کند. بهرنگ تاجدین، بی بی سی. روابط ترکیه و فرانسه مدتی است که تنش‌آلود شده و آنها در عرصه سیاست خارجی رو در روی هم قرار گرفتند، از لیبی تا شرق مدیترانه و قره‌باغ. اما حالا مسئله فرانسه و شهروندان مسلمانش به این تنش دامن زده. فرانسه سفیرش را از آنکارا فراخوانده و گفته که ترکیه در پی نفرت پراکنی علیه این کشور است. این تنش در پی حمله لفظی رئیس جمهوری ترکیه به همتای فرانسویش صورت گرفت که در واکنش به قتل یک معلم فرانسوی با انگیزه مذهبی از اسلامگرایی افراطی به تندی انتقاد کرده بود. کیوان حسینی گزارش می‌دهد. دولت فرانسه می‌گوید زیر بار ناسزا شنیدن و توهین نمی‌رود و به همین دلیل سفیرش را از آنکارا فرا می‌خواند. اروه ماگرو که تنها 4 ماه پیش استوارنامه‌اش را به رئیس جمهوری ترکیه تقدیم کرده بود، او حالا به پاریس برگشته. دلخوری فرانسه از حرف‌های رجب طیب اردوغان در اینجاست. میتینگ سیاسی حزب عدالت و توسعه در استان قیصریه، جایی که آقای اردوغان مثل همیشه سعی کرد خود را چهره‌ای قدرتمند نشان دهد. چهره‌ای که از ایستادن در برابر قدرت‌های اروپایی ابایی ندارد و هر جا صحبت از دفاع از حقوق مسلمانان باشد صدایش را بلند می‌کند. ماکرون زینسل نقطه‌ده بیر تداویه احتیاجی دارد. ماکرون به معالجه روانی نیاز داره. جز این دیگه چی میشه گفت درباره مردی که از آزادی مذهبی سر در نمیاره و با میلیون ها نفر از مردم کشورش که دین متفاوتی دارن اینطوری رفتار میکنه؟ اول از همه باید وضعیت روانیش معاینه بشه. چنین صحبت هایی شاید برای هواداران حزب عدالت و توسعه جذاب باشد. این حزب خود را نماینده سنت سیاست محافظه‌کار ترکیه میداند که با هویت اسلامی این کشور گره خورده. در ترکیه حتی بعضی اینچنین به فرانسه و رئیس جمهورش اعتراض کردند و شعار دادند لعنت بر فرانسه، لعنت بر مکرون. اما در فرانسه وضعیت به کلی متفاوت است. یک معلم به نام ساموئل پاتی به دلیل نشان دادن کاریکاتور پیامبر اسلام به دانش آموزانش به قتل رسیده و این اتفاق به بحث‌های مهم درباره چگونگی برخورد با افراط‌گرایی دینی و حفظ ارزش‌های بنیادین جامعه فرانسه مانند لایسیته دامن زده. از جمله این تجمع معلمانی که نگران آزادی بیان خود سر کلاس درس هستند. و اینجا که بازیکنان دو تیم پاری سن ژرمن و دیجون به احترام ساموئل پاتی یک دقیقه سکوت کردند. و البته مسلمانان فرانسوی که علاوه بر یک دقیقه سکوت
برای این معلم دعا هم خواندند. در این حال آنچه در نهایت به خشم بعضی از مسلمانان در ترکیه و دیگر کشورهای اسلامی دامن زده، واکنش دولت فرانسه و در رأسش امانوئل مکرون به این قتل است. در مراسم یادبود ساموئل پاتی، آقای مکرون خطاب به این معلم کشته شده گفت: ما به مبارزه من برای آزادی و منطق که حالا تون نمادش هستی ادامه می دهیم، چرا که ما به تو مدیونیم، چرا که به خودمان مدیونیم، چرا که در فرانسه آقای معلم چراغ هرگز خاموش نخواهد شد. زنده باد جمهوری، زنده باد فرانسه. Vive la France. اما فراتر از این حرفای احساسی آمیخته به ملی گرایی فرانسوی، آقای مکرون از نخستین ساعت انتشار خبر کشته شدن یک معلم به دست یک مسلمان افراطی اعلام کرد که کشورش با اسلام گرایی رادیکال مقابله خواهد کرد و از کاریکاتور دست نخواهد کشید. تخمین زده می شود که نزدیک به 6 میلیون مسلمان در فرانسه زندگی می کنند و همانند دیگر کشورهای اروپایی از زمان آغاز جنجال انتشار کاریکاتورهای پیامبر مسلمانان در سال 2005 در دانمارک و بعدتر بازنشر این کاریکاتورها و کاریکاتورهای بیشتر در نشریات دیگر، فرانسه هم با شکافی جدی میان بعضی از شهروندان مسلمان و باقی شهروندانش روبروست. شکافی که علاوه بر مرگ ساموئل پاتی، 5 سال پیش هم به کشته شدن 12 نفر در دفتر نشریه شارلی ابدو منجر شد. کیوان حسینی، بی بی سی. در ماه‌های اخیر و بعد از چند نمونه جدید از مواردی که یک شهروند سیاه‌پوست غیر مسلح در برخورد پلیس آمریکا کشته شد، شهرهای مختلف ایالات متحده صحنه اعتراض‌ها و تظاهرات کسانی بود که می‌گویند پلیس با رنگین‌پوستان خشن برخورد می‌کند. در بعضی از شهرها هم شورش شد، اما موج‌های اخیر چه تأثیری بر انتخابات پیش رو خواهد داشت؟ هادی نیلی در ادامه گزارش‌هایش درباره حال و هوای رای دهندگان به شهر بالتیمور در ایالت مریلند رفته تا نظر آنها را جویا شود. شهر بندری بالتیمور در شرق آمریکا در ایالت مریلند از جمله شهرهای عمده ایالات متحده که جمعیت آن اغلب سیاه‌پوستند. شهری که دهه هاست به عنوان یکی از نمادهای ناامنی و اوضاع نابهنجار در آمریکا معرفی می شود و مرتب در فهرست شهرهای خطرناک می آید. ساکنان بالتیمور و خیلی از تحلیلگران اجتماعی محروم ماندگی این شهر و اهالیش را زمینه ساز این میزان جرمخیزی تلقی می کنند. این بندر بارها صحنه تظاهرات و اعتراض به برخوردهای نژادی بوده، از جمله در سالها و ماههای اخیر. بین این اعتراضها گروهی از زنان سیاه پوست و رنگین پوست همدیگر را پیدا کردند و حالا در این شهر بازارچه محلی راه انداختند که از همدیگر پشتیبانی اقتصادی کنند، در فضای باز و با حفظ فاصله به ملاحظه شیوع ویروس کرونا. سمیه بلال از افراد اصلی این جمع بوده ولی اصرار دارد که به عنوان سازمان دهنده این بازارچه شناخته نشود، بلکه صرفا به عنوان یکی از برگزار کنندگان معرفی شود. خودش بساط کیک و شیرینی و بستنی دارد. من می‌خواستم همه زنان سیاه‌پوست و رنگین‌پوست که اینجا در بالتیمور در کسب و کار هستند رو بیشتر برجسته کنیم. همه این برنامه رو این زنان هماهنگ کرده و تدارک دیدن. الان که در آمریکا این همه تلاطم هست درباره نژاد و سیاه‌پوستان، دوست داشتم فضایی درست کنم که بتونیم کنار هم جمع بشیم و موفقیت‌های همدیگر رو اینطوری تجلیل کنیم. برای سمیه بلال و بقیه برگزار کنندگان این بازارچه دوره‌ای مهم بوده که در عمل هم به تقویت اقتصادی زنان اقلیت نژادی کمک کنند. می‌خواهیم هم درباره چالش‌های فعالیت اقتصادی برای زنان سیاه‌پوست و رنگین پوست بگیم و هم برای اونها مشتری بیاریم و پول بذاریم توی جیبشون تا جامعه‌شون رو تقویت کنند. تظاهرات گسترده در آمریکا در اعتراض به برخوردهای نژادی باعث شده توجه جامعه نسبت به این مسئله بیشتر شود. فعالان مدنی و فعالان جامعه سیاه‌پوستان در آمریکا تلاش می‌کنند این توجه بیشتر را به مشارکت بیشتر در انتخابات تبدیل کنند. از جمله اینجا در یک بازار محلی در بالتیمور تلاش می‌کنند مردم را راجع به حق رأیشان آگاه کنند.
گروهی از اعضای شورای محله میز و دفترشان را به این بازارچه آوردند تا از مردم بخواهند حتما برای انتخابات ثبت نام کنند و رأی بدهند. Everything from your local government trash pickup to اینجا سعی میکنیم که به شهروندان بگیم هر چیزی که بخواید تغییری کنه، از جمع‌آوری زباله در محله گرفته تا کمک از اینهای درمانی از طرف ایالت، همش با رأی شما تعیین میشه. به این بستگی داره که کی سر کاره، اینکه رأی شما مهمه، به خصوص برای تشویق کسانی که قبلا بابت جرم و محکومیتشون از حق رأی محروم شدند. اگر اونها رأی بدن صداشون شنیده میشه. اعتراض های اخیر در آمریکا دوباره به بحث ها درباره نحوه روایت تاریخ نژادپرستی در این سرزمین از جمله پیش از تشکیل ایالات متحده دامن زده. رئیس جمهور دونالد ترامپ که حالا برای انتخاب مجدد تلاش میکند، بارها گفته آنچه در مدرسه ها درباره تاریخ برخوردهای نژادی در آمریکا آموزش داده می شود ضد غرور آمریکایی است و باید تغییر کند. Racism is taught. Where did they learn this from? I don't teach my daughter that. نژاد پرستی آموزش داده میشه. آدم ها از کجا یاد میگیرن نژاد پرست بشن؟ من که به بچه هم نژاد پرستی یاد نمیدم. پس اونا که یاد میگیرن از کجا یاد میگیرن؟ در روند آموزش بهشون منتقل میشه. باید کاری که از دستمون برمیاد انجام بدیم. نژاد پرستی از بین نمیره تا وقتی که همچنان آموزش داده میشه. از بچگی آموزش داده میشه تا وقتی بزرگ بشی. آموزش داده میشه که مثلا سیاه‌پوستا ممکنه به بقیه آزار برسونن. جوان مارتین 4 دهه پیش همراه همسرش موزه ای از مجسمه های مومی برای معرفی تاریخ سیاهان آمریکا راه انداخت. همراه شوهرش المر مارتین این موزه را شکل دادند و بعد از چند سال گرداندن آن دور آمریکا اینجا در بالتیمور مستقر کردند. موزه ملی سیاهان کبیر در ساختمانی که قبلا آتش نشانی بوده. در این 4 دهه مجموعی از مجسمه‌های مومی و چیدمان‌های واقع نمایانه از تاریخ سیاهان آمریکا در 4 سده اخیر جمع کردند. روایتی که از تجارت بردگان در دوره استعمار بریتانیا و بقیه دولت‌های اروپایی آغاز می‌شود و تا دستاوردها و نخستین‌های سیاه‌پوستان در آمریکای دوره معاصر می‌رسد. If you leave it to Donald Trump, then it's only going to be white men. اگه به دونالد ترامپ باشه این مردان سفید پوست هستن که در مرکز توجه قرار میگیرن. ولی این درست نیست. اگه ما تاریخ صحیح این کشور رو میخوایم تا درک کنیم این کشور چطور شکل گرفت، نقش بردهداری در ساختن این تاریخ، نقش نزاع جنسیتی در این کشور، همین که زنها تا تصویب متمم 19 قانون اساسی نمیتونستن رأی بدن، اینا خیلی به این مربوطه که چطور بخوایم آمریکا رو تعریف کنیم. پس مسئله اینه که درک کنیم همه ما با چه راههایی کمک کردیم ایالات متحده آمریکا یا به طور کلی این جهان ساخته بشه. دکتر مارتین میگوید پیشرفت‌های دهه‌های اخیر در مبارزه با تبعیض‌ها و تفاوت‌های نژادی است که مایه غرور و افتخار است. این را زنی میگوید که کودکیش را در فلوریدا و در دوره گذران که هنوز قوانین و هنجارهای تفکیک نژادی حکم فرما بود، به ویژه در ایالت‌های جنوبی. بین گروه‌های جمعیتی مختلف بیشترین تفاوت رأی به نفع جو بایدن در مقابل دونالد ترامپ در جامعه سیاه‌پوستان آمریکاست. رأی این بخش از جامعه در ایالت‌های حساس و حیاتی می‌تواند به نفع نامزد حزب دموکرات تعیین کننده شود. هادی نیلی، BBC در بالتیمور مریلند. ممنون که 60 دقیقه رو تا آخر تماشا کردید.